خلاصه کتاب شفا از درون اثر کیتی بیچر. کتاب شفا از درون راهنمایی برای خوددرمانی است. در حالی که طب سنتی تنها به دنبال علائم مریضی می رود، بیچر معتقد است باید به دنبال علت مریضی رفت. استراتژی‌های درمانی او از تجربیات و کار به عنوان درمانگر شهودی نشأت می‌گیرند. کیتی بیچر مشاور و درمانگر شهودی با بیش از 30 سال تجربه میباشد. مراجعه کنندگان او افراد مشهور و مدیرعاملان شرکت‌های بزرگ هستند و کارهایش در شرکت گوب که مربوط به سلامت و سبک زندگی است به نمایش درآمده است. شفا از درون اولین کتاب او محسوب می شود. در این کتاب درباره تقویت بصیرت خود، کاربرد چاکرا در سلامت جسمانی و روانی و فواید شگفت آور بحران معنوی صحبت شده است. توجه داشته باشید که در صورت داشتن علائم یا شرایط بیماری خطرناک، علیرغم آموزه‌ها و محتوای کتاب حتما به پزشک مراجعه کنید. خب، کارمان را با مثالی از تأثیر مستقیم مشکلات عاطفی بر جسم انسان شروع می‌کنیم. در سال 2007 نویسنده کتاب کیتی بیچر به شدت استرس داشت. او سخت کار می‌کرد. درگیر مشکلات خانوادگی بود و روز به روز عصبی‌تر می‌شد. وضعیت او به جایی رسید که قوه خلاقیت او تا حد زیادی افت کرده بود و به عنوان یک نقاش آبرنگ چنین مسئله‌ای بسیار نگران کننده و مشکل ساز محسوب می‌شد. کیتی دیگر تحمل چنین شرایطی را نداشت و ناگهان دچار درد شدید معده نیز شد. پزشکان علیرغم اسکن‌ها و آزمایش‌های مختلف نتوانستند علتی برای درد او بیابند تا اینکه در نهایت متخصص زنان چیز عجیبی مشاهده کرد، چیزی غیر عادی در رحم بیچر که سریعاً او را برای جراحی آماده کرد. کیتی و متخصص زنان او هر دو از چیزی که یافته بودند در شوک کامل قرار داشتند. جراحی مشخص کرد که لوله چپ فالوپ یا رحم به همراه تخمدان به دور رحم او پیچیده شده بودند. اما چطور چنین چیزی ممکن بود؟ خود بیچر معتقد بود که سلامت انسان‌ها به طور مستقیم از شرایط عاطفیشان تأثیر می‌پذیرد و در رابطه با خودش استرس شدید و کاهش خلاقیت با بیماری و مشکلات زنان او ترکیب شده بود و خود را در قالب مشکلات سلامت جسمانی نمایان کرده بود. بیچر در حرفه خود به عنوان مشاور نمونه‌های مشابه را به وفور مشاهده کرده است. افرادی که مدتی درگیر اضطراب بودند یا حوادث تروماتیک تجربه کردند، آخر سر درگیر طیف وسیعی از مشکلات و بیماری‌ها از میگرن گرفته تا سندرم روده تحریک پذیر شدند. طب غرب تا حدودی میتواند پاسخگو و حلال چنین مشکلاتی باشد، اما برای برخی بیماران به خصوص در ایالات متحده مراجعه به پزشک تنها آنها را ناامیدتر کرده است. زیرا قرارهای ملاقات با دکتر بسیار مختصر و کوتاه هستند و اغلب برای بیمار نسخه‌ای تجویز می شود که شامل راه حل‌های موقتی بستری است و هیچگاه مشکل را از ریشه حل نمی کند. پزشکان آنقدر به علائم بیماران توجه می کنند که ریشه بیماری را نادیده می گیرند. اگر به دنبال درمان اساسی بیماری هستیم، باید به دنبال آنچه که در وهله اول باعث به وجود آمدن بیماری شده بگردیم و وقتی یک مشکل سلامت جسمانی ریشه در مشکلات عاطفی و احساسی داشته باشد، رویکردهای طب سنتی از درمان آن عاجز است.
البته این به معنای درمان ناپذیر بودن چنین مشکلاتی نیست. در واقع ما می توانیم خودمان را حتی از بیماری‌های شدید به صورت کامل درمان کنیم و همه چیز از درون ما آغاز می شود. با مراجعه به قدرت شهود می توانیم به درک بهتری از مشکلات سلامت خود برسیم. پیش از اینکه وارد جزئیات خوددرمانی شویم، باید شخصیتی مهم در زندگی بیچر به نام کارل گوستاو یونگ را به شما معرفی کنیم. یونگ یکی از تأثیرگذارترین روانشناسان و روانپزشکان قرن محسوب می شود و به خاطر ایده‌هایش درباره ذهن ناخودآگاه به شهرت رسیده بود. بیچر برای اولین بار سالها قبل وقتی در حال درمان اختلال تغذیه خود بود با ایده های یونگ آشنا شد. یکی از فرضیه های یونگ میگوید ما همین الان هم راه حل مشکلاتمان را در اختیار داریم. پاسخها در درون ما قرار دارند و می توانیم با استفاده از قدرت شهود به آنها دست یابیم. این فرضیه یونگ حسابی بیچر را تحت تأثیر قرار داد. بیچر معتقد بود ایده یونگ از قدرت شهود که به خدای درون معروف بود آنقدر درست و کارآمد است که اگر به آن گوش دهیم می توانیم چیزهای زیادی راجع به سلامت خود پیدا کنیم. بدان معنا که علائم بیماری‌ها باید مانند سیگنال‌هایی در نظر گرفته شوند که نیازمند توجه هستند. البته ارتباط با قدرت شهود همیشه هم آسان نیست، به خصوص در فرهنگ‌هایی که با این قدرت بیگانه اند. اما با کمی تمرین هر کس می‌تواند با شهود خود ارتباط برقرار کند. برای ارتباط گرفتن با قدرت شهود تکنیکی مانند گفتگوی نوشتاری برای آن وجود دارد که به این گونه است. اول از همه با کمی پیاده روی یا مدیتیشن ذهن خود را کاملا خالی و آسوده می کنید. سپس سوالی را بر روی کاغذ بنویسید و تصور کنید که مستقیما از شهودتان آن را پرسیده اید. بعد به پاسخ گوش کنید و آنچه میشنوید را یادداشت کنید. به خاطر داشته باشید که این پاسخ میتواند به شکل گفتار نباشد و در قالب حس یا احساس فیزیکی خود را پدیدار کند. در گام بعد پاسخی کوتاه یادداشت کنید. سپس دوباره گوش فرا دهید. این گونه میتوان با قدرت شهود ارتباط برقرار کرد و هر چقدر که دوست دارید این تمرین را تکرار کنید. ممکن است انجام این تمرین در ابتدا برایتان دشوار باشد، اما به مرور زمان با تمرین و تقویت قدرت شهودتان انجامش آسان‌تر می شود. روش‌های دیگری نیز برای توسعه این قابلیت وجود دارد، مانند نقاشی کردن یا تعبیر خواب. باید فعالیتی که مناسب خودتان است را پیدا کنید. بسیاری از ما باید نحوه نگرشمان نسبت به شهود را تغییر دهیم. شهود بهترین ها را برای شما می خواهد، مانند حیوان خانگیتان که شما را در هر شرایطی دوست دارد یا پدر و مادری که همیشه حامی شما هستند. از چاکرا برای درمان خودتان می توانید استفاده کنید. خب، تا اینجا فهمیدیم که مشکلات سلامت جسمانی اغلب ریشه در دلایل احساسی و عاطفی دارند و شهود می تواند روشی جایگزین برای درمان باشد. اما هنوز یک سوال باقی مانده است. چگونه می توان از شهود برای درمان خود استفاده کرد؟ بیچر می گوید که همه چیز به چاکرا بستگی دارد. مفهوم چاکرا برای قرنها در ادیان شرقی مورد استفاده بوده است. چاکراها اساساً نقاطی هستند که جسم فیزیکی و روح معنوی انسان به یکدیگر متصل می شود. به طور کلی در بدن انسان 7 چاکرا وجود دارد که به صورت عمودی از ستون فقرات تا ناحیه سر در یک راستا قرار گرفتند. بیچر هنگام کار با مراجعه کننده جدید درمان را با تفسیر چاکرا شروع می کند تا علت مشکل را دریابد. هر چاکرا به یک بخش از بدن و بیماری‌های خاص اختصاص دارد. برای صرفه‌جویی در وقت، تمرکزمان را بر روی چاکرای هفتم یعنی چاکرای تاج، چاکرای سوم مخصوص به معده و چاکرای اول
که به چاکرای تکیهگاه یا ریشه معروف است و در قسمت پایینی ستون فقرات جا دارد قرار می دهیم. این 3 چاکرا باعث می شوند تا به درک بهتری از ارتباطشان با علائم فیزیکی و احساسی مشکلات برسیم. اما به تنهایی حلال همه مشکلات نیستند. بسیاری از بیماری‌ها از آسم گرفته تا مشکلات تیروئید، سردرد و یا حتی اضطراب به دیگر چاکراها مربوط هستند. اگر می‌خواهید اطلاعات بیشتری راجع به چاکرا یا بیماری‌های خاص کسب کنید، باید بدانید هر حس مخصوص به کدام چاکرا است. هنگامی که با شهود خود ارتباط برقرار می‌کنید و به شناخت خوبی از چاکرا برسید، دیگر می‌توانید تا آخر عمر خودتان را درمان کنید. از چاکرای 7 برای حل کردن مشکلاتی که بر سلامت جسمانی و عاطفی‌تان تأثیر گذاشته استفاده کنید. شکست یا پیشرفت. برای کارل یونگ هر دو. در سال 1913 او در زندگی شخصی و کاری خود تحت استرس شدیدی قرار داشت. صداهایی در سر خود میشنید و توهمات آزاردهنده‌ای مانند اروپای غرق شده در خون در ذهن او پدیدار میشد. چنین چیزی ممکن است مانند یک فروپاشی روانی به نظر برسد، اما یونگ آن را اینگونه نمیدید. او به شهود خود گوش کرد، با افکار خود همکاری کرد و همه چیز مربوط به حالت خلسه بیداری خود را یادداشت کرد. نتیجه چه شد؟ اثری به نام کتاب سرخ که گرچه تا سال 2009 به چاپ نرسیده بود، اما ایده‌هایی به شدت تأثیرگذار داشت که علم روانشناسی و خودیاری را متحول کرد. با وجود اینکه یونگ زنده نماند تا تأثیر کتاب خود را ببیند، تجربه نوشتن کتاب به قدر کافی برایش جذاب بود. به کمک این کتاب او دوباره کنترل زندگی خود را به دست آورد و به دانش معنوی مهمی دست یافت. بسیاری از محققان باور دارند توهمات یونگ مبتنی بر اروپای غرق در خون در واقع پیشبینی برای جنگ جهانی اول بود که 1 سال بعد آغاز شد. تجربه یونگ شدید اما چیزی عادی بود. بسیاری از افراد در یک مقطع از زندگی خود دچار بحران معنوی می شوند و این لزوماً به معنی داشتن توهمات آخرالزمانی نیست. تحت فشار قرار داشتن و عصبی بودن از علائم دوره‌های معمول بحران معنوی هستند. اگر شما نیز چنین علائمی دارید، باید بر روی چاکرای 7 که در بالای سرتان قرار دارد تمرکز کنید. این چاکرا کمی مهمتر از بقیه است و بیشتر هنگام کار با مراجعه کنندگان خود از آن برای به دست آوردن یک دید کلی نسبت به سلامت جسمانی، عاطفی و روانی مراجعه کنندگان استفاده می کند. حکایت یونگ نمونه ای از مشکلاتی است که با چاکرای 7 در ارتباطند. این چاکرا علاوه بر حل مشکلات عاطفی و معنوی به درمان بیماری‌های مزمن، خستگی و مشکلات سلامت که تمام بدن را تحت تأثیر قرار می‌دهند نیز می‌پردازد. با وجود اینکه چاکرای 7 ظاهراً در سر قرار دارد، بر پیوستگی کل بدن تاکید دارد. اگر درگیر مشکلات فیزیکی، روانی یا عاطفی مربوط به چاکرای 7 هستید، این کار را باید انجام دهید. اول از همه از یک متخصص که بتواند علت مشکلتان را ریشه یابی کند کمک بگیرید. می توانید از مراقبه‌های ذهن آگاهی مانند یوگای کندالینی یا مدیتیشن استفاده کنید. همچنین امتحان کردن هنردرمانی نیز میتواند مؤثر باشد و یادتان نرود که به رویاهای خود برای درک آنچه واقعاً برایتان اهمیت دارد توجه کنید. و مهمتر از همه به خود اعتماد داشته باشید و به شهودتان گوش فرا دهید. یونگ این کار را با شهامت انجام داد و شما نیز میتوانید مثل او باشید. از چاکرای 3 برای درک ارتباط میان استرس‌های گذشته و مشکلات فعلی سلامت خود استفاده کنید. چاکرای 3 بینش ارزشمندی نسبت به
مسائل عاطفی به ما می‌دهد و تماماً درباره روده است. روده انسان یکی از حساس‌ترین اقسام بدن است و چون فعالیت زیادی در آن صورت می‌گیرد، به مغز دوم نیز معروف است. احساسات در روده ایجاد و پردازش می‌شوند و باکتری‌های روده خالق انتقال دهنده‌های عصبی مانند دوپامین و سروتونین هستند که بر خلق و خوی ما تأثیر می‌گذارد. آیا می‌دانستید که نزدیک به 500 میلیون نورون در روده شما وجود دارد که مستقیماً از طریق سیستم عصبی به مغزتان متصل شده است؟ بدان معنا که میلیون‌ها اتصال میان سلامت جسمانی و عاطفی شما وجود دارد. پس اگر علائمی مرتبط با چاکرای سوم مانند مشکلات روده، مشکلات کاهش و افزایش وزن و اختلال تغذیه تجربه می‌کنید، باید ریشه مشکل را بیابید. بیچر متوجه شد که اکثر مراجعه کنندگان او مشکلاتی مربوط به چاکرای سوم خود دارند. مراجعه کنندگانی که اکثراً دوران کودکی سختی داشتند یا آسیب روحی روانی دیده‌اند. تجربیات آسیبزای گذشته تأثیر بسیاری بر سلامت ما می‌گذارند. روانپزشکی به نام بسل وندرکولک در کتاب خود به نام رهایی از بلازدگی به این مسئله اشاره کرده است. او میگوید بدن ما حوادث و اضطراب گذشته را به خاطر می‌سپارد و سالها بعد آنها را از طریق علائم جسمانی بروز می‌دهد. علائم چاکرای سوم پیامی مستقیم از طرف بدن شما هستند. اگر می‌خواهید خود را درمان کنید، باید مراقب سلامت جسمانی و عاطفی خود باشید. مثلا مشکلات وزن با سالم خوری حل می‌شوند یا اگر نگران سلامت روده ایتان هستید، سعی کنید با خوردن پروبیوتیک ها و نوشیدن آب به مقدار زیاد سطح باکتری روده خود را به تعادل برسانید. فارغ از علائم، حتما مطمئن شوید راهی برای خلاصی از شر استرس پیدا می کنید، چون در غیر این صورت چیزهایی که تجربه کرده اید همراه بدن شما می ماند و بدن و بعدها تبدیل به بیماری های جسمانی می شوند. از چاکرای اول برای بازگشت به ریشه های خود و حل مشکلات خانوادگی استفاده کنید. یک چاکرای دیگر باقی مانده، چاکرای اول که در ستون فقرات شما قرار دارد. همانطور که به یاد دارید این چاکرا به چاکرای ریشه نیز معروف است و بله درست هستید. وقت آن است که سراغ ریشه های خود یعنی خانه و خانواده بروید. اگر مشکلاتی مربوط به این چاکرا دارید، حل کردنشان را باید در اولویت قرار دهید. این گونه به قضیه نگاه کنید. اگر نیازهای اساسی مانند خوراک و مسکن شما برطرف نشده باشد، به قدری مضطرب می‌شوید که دیگر نمی‌توانید به چیز دیگری فکر کنید. مشکلات عاطفی مربوط به چاکرای ریشه نیز همین گونه هستند. تا زمانی که این مشکلات حل نشده باشند، انرژی زیادی برای درمان مشکلات دیگر یا رسیدن به اهداف معنوی در زندگی نخواهید داشت. پس در طول دوره درمان خود توجه ویژه‌ای به چاکرای اول داشته باشید. علائم جسمی رایج مربوط به چاکرای اول حساسیت پوستی و ضعیف شدن سیستم ایمنی بدن است و علائم عاطفی نیز به پدیدار شدن مشکلات خانوادگی برمیگردد. خانواده شما بخشی از ریشه هایتان هستند و نوع تربیت و ارتباطی که با خانواده داشته اید مستقیما بر جنبه‌های مختلفی از سلامت شما تأثیر می‌گذارد. به خاطر داشته باشید که مشکلات خانوادگی می تواند از نسل‌های پیشین در خانه شما وجود داشته باشد و حتی ممکن است DNA شما را از طریق اپیژنتیک تغییر دهد، بدان معنا که حوادث
و فشار عصبی که پدر بزرگ و مادر بزرگتان تجربه کرده اند ممکن است همچنان بر رفتار یا احساسات شما تأثیر بگذارد. البته که راه حل‌های متفاوتی بسته به ارتباطی که با خانواده و گذشته خود دارید وجود دارد. می توانید یک سری مرزها را با خانواده خود تعیین کنید یا اینکه خودتان را از انرژی منفیشان جدا کنید. سلامت روان شما مهمترین چیز است و در صورت لزوم از یک فرد متخصص کمک بگیرید. هنگامی که راهی برای حل چنین مشکلاتی یافتید، درمان دیگر بخش‌ها نیز آسان‌تر می‌شود. پس به آنچه بدنتان به شما می‌گوید گوش فرا دهید و از خود مراقبت کنید. هر چقدر هم که در گذشته سختی کشیده باشید، می توانید درمان شوید و پیشرفت کنید. طب سنتی غرب پاسخگوی تمام سوالات نیست و خوشبختانه جواب بسیاری از این سوالات در درون ما وجود دارد. پس با دقت به شهود خود گوش کنید و با همکاری چاکراهایتان استراتژی‌های درمانی برای تمام جنبه‌های سلامتتان پیدا کنید. دانشی که در طول این پروسه به دست می آورید هر چیزی که برای داشتن یک زندگی شاد و سلامت لازم است را برایتان فراهم می کند. فعالیت‌های خلاقانه راه خوبی برای ارتباط با شهود خود است. بیچر به شما نقاشی را پیشنهاد می کند و خود نیز به همین روش به درمان مراجعه کنندگان خود کمک می کند. نگران هم نباشید. لازم نیست مهارت‌های طراحی خاصی داشته باشید. صرفاً از شهود خود سوالی بپرسید و سپس هر چه به ذهنتان می آید را نقاشی کنید. وقتی نقاشی تمام شد، به تصویری که کشیدید و معنایی که برایتان دارد فکر کنید. خب، امیدوارم که خلاصه این کتاب برای شما مفید واقع شده باشه. در صورتی که از شنیدن این مطالب لذت بردید، لطفاً اون رو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. اگر کامنتی دارید حتما برای من بنویسید تا پاسخگو باشم و ممنون میشم که لایک و سابسکرایب کنید. متشکرم. تا بعد.